واقعا داریم شیر، وانیل، 3 تا تخم، کاکائو، شکر. های everyone، هم رسید با مهشید و مهسا ملقب به تماجری. خب امروز اومدیم براتون یه کیک خیلی آسون درست کنیم. کیک خیس شکلاتی. حتما همتون بلد. بریم با دستور پخت مامان درست کنیم ببینیم بنظر من مامان خوب میشه یا نه. خب مهشید چی بخوایم؟ خب دستور پخت ما اینجا داریم و داریم انجام میدیم از رویش. مامان بود دیگه. خب اولین مرحله اینه که کاکائو رو اضافه میکنیم. ما اینجا این 3 تا قاشق بود ولی فکر کنم کمتر ریختیم. یه کوچولو دیگه هم بریم. خوبه ولی کاکائو زیاد دوست داریم. خب حالا شکر رو اضافه میکنیم. من شکر رو بهتون بدم. کلش رو میدیم. خب حالا با قاشق ابتدا هم میزنیمش، چون اینا پودره اول باید قشنگ هم زده بشه بعد بخوایم با هم بزنیم. سعی کنیدم یک نواخت هم بزنید، یعنی به یک سمت. دیگه این فعلا مخلوط نشده خوب. باید کاکائوهاش کاملا حل بشه. میدونید چی دارم بهتون میگم؟ یعنی گوله گوله نشه توش. نگاه کن ببین کوشین ببینم میتونیم ببینین آیا ایناش کاکائوهاشه. خب مرحله بعدی من زعفر داخل بردم بزن حلوش. مرحله بعدی حالا باید شیر رو بهش اضافه کنیم. استفاده از همزن برقی. نه گفتی شیر رو. خب حالا شیر رو اضافه کنیم. شیر رو بریز. این شیر رو بله و حباب‌های زیبایی ایجاد شد اینجا. ابتدا با قاشق هم میزنیم که اومدیم با همزه هم بزنیم همه جامون. یه خورده میخوای بیایم برتر تو دوربین باشی؟ خوبه در همزه. خب یه ظرف بده قاشق رو بزنم توش. سعی کنید تمیز کنید. دروغ این چجوری روشن میشه؟ یه جوری بزن فقط نکشم. همه طوری کسی میکنه قشنگ. ماما بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی سرعتش بالاست. مواد رو مخلوط کردیم. حالا باید شکر روغن بچه‌مون میخواد. کل روغن اضافه کنیم. خب حالا روغن رو ریختیم و با همزن هم میزنیم. خیلی درجه میبری بالا خواستم 5 دقیقه باید هم بزنیم. چرا میریسته؟ دیگه بذار من یه ذره از مایش بردارم چون بخاطر روی کیک میخوایم بریزیم.
لیوانم اینجا قرار این به عنوان روکش استفاده میشه بعد از پخت کیک. ما اینجا هنوز آردو نریختیم. ما اونجوری نه؟ آره. این میشه سس کیک نه ما هنوز کیکم حاضر نیست. این یه لیوان چون مرحله ما باید اول 3 تا تخم که دونه دونه یکی یکی بشکنیم اضافه کنیم، یکی یکی اضافه کنیم. اول 3 تا ملقه همون در بیاریم. این مرغ اول برای اینکه مطمئن بشیم که مرغمون سالمه باید یکی یکی بشکنید داخل یک ظرفی و بعد اونا رو یکی یکی اضافه کنید تا مطمئن بشیم که مرغمون سالمه. حالا دونه دونه با هم بزنیم. اول این هم بزن. اینو که اضافه کردیم یه دونه قاشق چای خوری وانیل اضافه می‌کنیم تا بوی زخم مرغ از بین ببره. این وانیل بود. بگیرم. ببینید. حالا نمیگیره گوش. یه قاشق چای خوری. وانیل رو اگه زیاد بریزیم تنگ میشه. خراب می‌کنه وقتی کیک رو. حالا فقط یه قاشق کافیه. اوکیه؟ ماشي. دوباره هم میزنیم. یه وانیل. این سری دیگه تو وقتی آخر قشنگ باید مخلوط بشه. این یه مقدار بیشتر مخلوط کرد. همین بریم. خب حالا وقت اضافه کردن آرد ما آرد رو با بیکینگ پودر مخلوط کردیم هم زدیم بعد الکش کردیم. حتما پودر رو الک کنید یا دست بشه که آرد که میخوایم اضافه بکنیم کم کم اضافه میکنیم بعد زیاد لازم نیستش که با همزن هم بزنیم. به خاطر همین اول یه مقدارش اضافه میکنیم هم میزنیم حالا با همزن دستی با چنگال هر چیزی که راحت تری. بعد که یه مقدار مخلوط شد مواد با هم دیگه از اون حالت گلوله‌اش در اومد بعد شروع می‌کنیم با همزن برقی ازش استفاده می‌کنیم. چنگالش رو بردار ماشی من اضافه می‌کنم تو هم بزن. بچه همون توضیح هم میدن که همون رو عوض کنه. همین کار نگم که چیزی مثل کنیم داریم این وقتی بسی چک کنیم برید
ببینید همه جا نه آردو بگیم میبینید توست وزی شده. خب حالا میریم سراغ همزنه. خب حالا میخوایم با همزه هم بزنیم. خب این شست بده اشکال نداره. حالا بده آردو هدر ندیم. خب حالا شروع کنیم. با آرامش و آسایش هم بزنیم. هر از گاهی خاموش میکنه مثلا این آدم جوش میکنه گلی سگ به قشنگ آرده به قول معروف محبوب چیه وقتی میکنی که جوش هستیم دیگه دمونیم و دوباره ادامه خب حالا نوبت چپ کردن من داشتم مورد علاقه من حتما سابسکرایب که این پایین میاد لیک کنید و زنگوله کنارش هم حتما لمس کنید. لایک و کامنت و شیر هم یادتون نره. همه رو به دیدن تاجری سال دعوت کنید. ما قراره کلی ویدیوهای خفن براتون بذاریم از این به بعد ولی نمیگم موضوع چیه ولی قراره کلی چیزای متفاوت باشه. برای اینکه جدا کردن کیک از ظرفمون راحت‌تر باشه ما این کاغذ روغنی رو بعد از اینکه ظرف رو چرب کردیم توی ظرفمون قرارش میدیم. به خدا چرب کنیم قشنگ چربش می‌کنیم. همه جاشو همه هم دیوار کنار گوشه میشه یا قشنگ با دستتون کاغذ رو بخوریم. دستاتون رو می‌شورید تمیز. حالا ما در این حین که داریم کارا رو انجام میدیم فرو از 15 دقیقه قبلش توی دمای 170 درجه سانتیگراد گذاشتیم تا خوبه؟ به دمای فر برسه. با کاغذ روغنی میونه خوبی نداشته بسش خب بدین صورت حالا یه خورده شما تمیز دادم اینو با لیستک خودتون اما یه خورده شو بریم خیلی یک نواخت خالی کنید. خب من خیلی یک دو دقیقه بایستم با لیستک قشنگ مواد رو خالی میکنید. یه کیک خیلی راحتی که میتونید هر روز برای خودتون درست کنید و با چایی نسکافه قهوه می‌کنید. بچه این کیک رو من ساده دوست دارم خب ولی این کیک رو کلن به قول معروف صدقه‌ایه. می‌خوای موز بندازیم تو؟ این کیک ها هر کس هر چی دوست داره توش میریزه. یکی مثلا گردو میریزه که موز میریزه مغز میریزن بعد خلال بازی و این داستانا ولی خب من اینو ساده دوست دارم. بخاطر همین ساده درست کردم. شما اگه دوست داشتی میتونین داخل هست وایسا بغلش داریم میریزه. شما اگه دوست داشتی میتونین توش مثلا از مغزها هم استفاده کنید. مغزها میوه ها خیلی خوبه وسط یا از کنارا مواد قشنگ پخش کنید که شکل یک دست و حجمش و ارتفاعش بسن. بعد از اینکه صاف شد دیگه کار تمومه میره توی فر. خب اینم تکون آخر که حبابایی که توش ایجاد شده چون نمیخوابه مواد نمیشه خب؟ نه فکر نکنم بشه خوردش. حالا این رو ببریم بذاریمش توی
که از قبل روشنش کردیم گرم شده، به دمایی که لازم بوده رسیده. 170 درجه سانتی گرم. داخل 5 دقیقه 45 دقیقه بعد بمونه داخل و حتما چک کنید. یعنی با چنگال قشنگ میتونید چند بار بزنید که اگه مواد چسبید به چنگال یعنی هنوز کیکتون جا داره که بپزه. اگر چنگالتون به آسونی در اومد یعنی که پخته و تمام. حالا این حاضر شد. ما میخوایم چون این مایعی که جدا کرده بودیم رو روش بریزیم که میره تو بافت کیک رو نرم کنه. بخاطر همین بهش میگن کیک خیس شکلاتی. بخاطر همین چون باید بره تو، ما با چنگال روی کیک رو چکی سوراخ میکنیم. اینو همینجوری سر تا سر کیک رو سوراخ میکنید. ماده رو میریزید یا همون سس کیک از مواد قبلی جدا کردیم و حواستون باشه که این کیک رو از اون ظرفی که توی فر بوده نباید جدا کنید. سر تا سر کیک میریزیمش. مثلا قشنگ بریز. باش بس که وقتی بشه کیک اینها ای بای داره میریزه. سعی کنید اینو قشنگ به این شکل یک لایه روی کیک بیارید و سر کیک رو با این مایه دوست واقعا سوختم. تا قشره کنید. نکن. با چنگال چرا؟ با شما بیارید. چرا خودمون رو اذیت کنیم؟ ما چیزای سخت دوست داریم. اون چرا به تو کیک خودم. خب این کیک الان قشنگ مایه‌اش که الان میتونید مشاهدهش کنید تا 12 ساعت که توی یخچال میمونه قشنگ جذب کیک میشه و کیکمون خیس.